السلام علیکم دوستای گل، امیدوارم که جور صحتمند و سلامت باشین. از ولاد نواز هستم از وایس اف نیوز و موجود هستم در آل هزاره حاجی خان سنگرک تورنمنت و امروز اول میچ که در بازی شده است تیم سید رمضان به مقابل گل محمد بازی مونه و اول بازی هم جاری است و شما ما رو بیننده هستین از بله وایس اف نیوز و میتونین که چینل یوتیوب از ما را به نام عزیز دلنواز هزاره سابسکرایب کنین تا که ویدیوها را از اونجا شما در خوب کوالیتی توخ کده بتونین. و ناگفتنم نه امروز تاریخ است 10 ماه 11 2022 و بسیار بهترین میچ است و تبالا بیننده هم کم است. در میدان تبالا نماده، لیکن امید است که انشالله در زودترین وقت بیننده هم در اینجا میرسه و شما که مورز بله فیسبوک بیننده هستین تمام شما خوش آمدید و من نشنیدم. ماشاءالله گل محمد دو سه سکور شد 2-3 برادر. اول نوازی هم جاری است و اسکور هم است 2-3. گل محمد سنگ نزنه برادر، سکور هم است 2-3. نرسید کوتاهی کرد. دوستا جانو خوبی بخیر جان تجاره. اسکور شد 3-3 برادر. عزیز خالی نم در شگنا تو پاس رهیم. جو 3 سنگ گل محمد خورد. اسکور شد 4-5. سید رمضان 4 اسکور، گل محمد 5 اسکور داره. سید رمضان سنگشه شوالی دیو لاله نام خدا نه نوته دیگه ده دیگه دیگه بومره کارهای فاول نگیرید.
شش و چهار اسکور شد 6 و 4 برادر. سید رمضان 4 گل محمد 6. السلام عليكم. پنج و شش. سید آصف خوبی؟ دوری بخیر. شکر. ده ده زیاد از دیگه قرقشیر سرغاٹ کنی. پنج و شش اسکور علی از وان ایلو اون تخته میدک بید السلام علیکم. هفت اسکور اسکور شد 7 و 5. گل محمد 7. ماشاءالله صوفی دارد. نوپر خوب بخیر جاسم جاره. خیلی وظیفه ترک ده خیلی گاگامه ای حالا چی کار کنه؟ هفت و نو اسکور هفت کی شد بدری هفت کی شد سید رمضان. یا نو گل آمده نویا چند شوره سر خوبه خیلی حالا دیگه 14 سال گذشته
کشت بلایشی آبی پوشا آفرین بازی اول خوب جورا کرد آقای جمشیدی هر ساعت تو گوش میگه بهتره تو ساعت در کل میشه نه نمیرسه خوب بول کن که پس تر نمیرسه والا نه نیم خما استویا اینی شنخته یا دیدی اگه خیلیه سوریا کویا آقای ناجی برای بله رسیدن این مخصوص سلوات بلگیزی مگم دسر تناسب باید رسی این سایش بتیگی تمام سه و یک اسکور چی طرف از جای اگه نه اینی سنگا خوب مخره خاکیه بخواه دو سه اسکور ماشاءالله گل محمد را 4 و 3 اسکور آقای محمدی دیروز به استاد خوب درس دادی آفرین
چه بخوره نه؟ نه زمینه چه میشه؟ چیز کنه دیگه استرالیا بوده دیگه چه شونه؟ کش کردم میتونی دواری در نمیدی ارزی بسید همه انسان موره این بود که کنه جور کن آفرین آدم های مو از خوش هم ورخم माशाल्लाह गुल मोहम्मद रा हाफ टू से स्कोर खरीद बोला माशाल्लाह भाई इखलाकी रहा लाइक से तेरे अपना वकीली हाफ टू से माशाल्लाह गुल मोहम्मद रा दो से بازی شد 2-0. چوکی بره اینجا بشی سنگ چوکی بره اینجا بشی اون سنگمان که دور رفت اونا رو تو باشی چیز خیلی وای قرقره بشین وای خبیت خرختیه پشت بام گرفت دور سنگ بایرو ناشتا دلاری یا رزق يا قصيدة ما شاء الله قول ما مدرى يا قدو يسكور دور نداد سرو بخوره و نخوش دیگه تفسیر از اون یا گدو Eu تشویق نکن نه اون دور میزنم برد او کلیک کن سه و یک
ماشاءالله گل محمد را 5 اسکور پس آور کن بلاد را لطیف پس تر کش کن بلاد آفرین آدم ماشاءالله گل محمد را 7 اسکور دیز از ما خوب دیز سه و شام مخرا بخیر تو بخیر تو مت تو پوش نکره بابات کنی ناجوری ولا ناجوری خدا بیامرزه عمود رقمه عزیز رسول عزیز از واقع بودم یعنی ایتری میله هم بخشه سنگن دختوب مونده چی بیا؟ 8 اسکور کلمه گل محمد دوای از مرم دیگر این دفعه با نظر پیشتان گوچ برایم پرتاک نم دهی داش سه و 8 اسکور پیسه نمیده ما پیسه پیدا دادیم پس دیر میدانه من سدید ما میدان کار نکردیم من ما میدان من پس دیر میدان میدانی بیدیل علی ما میدا کنم وای دل نوازم اینجا نه کزلی یار زنده باد بابه موسی مال 100 روپیه دایی بدی جمشیدی را سنگیز مایم گذنا نه از پیسه میده زویا نه حکومت از وقت رو نم داد واسه سنگار دیدی نه ما کای بودیم دیگه ما چی بس ما نبودیم خورنی این مثلا بازی درت کربلای اصغر خوب هستن بخیر اینجا شمجار و علیکم السلام خواند روزم داد ها خواند روزم داد نه روز کوی پیسه 20 نماز کو بیم سلاله از خان ریو سنگه از ما نمیده او باید بیگم اشتی یار آفرین کر بایی گل محمد ماشاءالله گل محمد را 3 و 0 مو پیسه میده که مخورنه بابا برادرای رمضان استاد از مایا
این سفید چورده این درست چوبی دیگه آره تمام سفید شده ماشاءالله جمشیدی را 5-0 سنگ کی به مخرج جمشیدی 3 دنی دیگر آقای جمشیدی دیگه ولای شی آفرین عزیز ما اون کرکر باید یا بسی یا کرکر باید ماشاءالله گل محمد را آفتو دو اسکور راخی باش سفید گیرو نردیم پیش باش آره بابا ماشاءالله کرنای گل محمد را یک چک چک بل دیوزی برات آید یو دو اسکور آفرین زنگ زدم که خبر بودم که آو رو گفتم یک نیم ساعت یک ساعت قید کو که آو در خانه برسونم با دلک بود سه سه نه تو جب نه دیگه بخشی چیز دلست است عجیب از مخ نموره خودت فهمیده دیگه اسمی مکم خود کشتی بک باشه اینا کشته خدا یه روز را در جامپینا رو بگیره وين كان لا يكابي سال من خلاص بچه کم نکرد باشید پیسه میدن و قبلی ماشاءالله کرنای گل محمد را بازی 4-0 شد برادر. بار در ردیف فصلا کل جای بدل این دبل میشه اسپورت Don't sit forward, okay? Sophie, ترم گسه سنگا کو 2000 جایزه داره. از طرف ایوب. صوفی مقصر دنه زیاده دو دنه چش خداره یار آفرین جمعه خان والله صوفی مگو بخیر زیاده مور کم کن. کم تخفیف مفیف بدی ما بین چی؟ ما بین گفت 3 سنگ ده 2000. صوفی مگو زیاده. مگم تخفیف کو کم ما بین چی؟ سایه دیگه اینی دیگه که بوم را میره گل جوک از میزنه شاولی داییه شاولی داییه صوفی یارانه از بیرون شاباش ماشاءالله سید رمضان 4-0 گرفته تو را علی نام بیچاره رمضان از بگی چی دیدیم رو شما یک دو نمبر یک دو کنیش نمشته
او خیلی که موجود گذارنده همون رقم شش و صفر اسکور توی دیگر عجیب الله دیگه بومره Radramia. شش و یک اسکور گل محمد یک اسکور داره، سید رمضان 6 اسکور، بازی مثل 4-0. چهار گل محمد برده لاک تورست مو سه خط برنم کار نیم شما تورم نبزو Deki bum Rabia. yavaş yavaş Cemşedi. Narasit دیگه خوب سنگ Hadi موسط sabahı trafik ki. دو شش. شکل رایی دیگه کم قد کو تو سوزیش خوب نه رایی آفرین 8 و 2 اسکور ماشاءالله صوفیره 4 و 8 اسکور 3 دنه دیگر بالایش Bakın değil. Sayı balay. Hacı şöyle değil. پنج و 8 اسکور
بازیش 4-1. برادران گفتن امن رمضان از بس که ورختا امروز 6 خلطه نسواره ورده بلدیگو که ببرم بفایده دیگه چیز الله گل محمد رو بیل پیش برو نه یه را ببره نه گل محمد هم 2 بازی مبره هم 2 بازی نه از گل محمد این امروز آخری بازیش گم آخری بازی از این آخری بازیشه آره دیگه که ببرم بفایده هم 4-2 گل محمد ببره باز یکش پیش گل محمد پیش مونه بیل دیگه دیروز محمدی رو ما گفتم بیل که سید رمضان پیش بره سید اینا هم یک و نور که نزد بیرو اونا قابل 5 سنگ پر سر هم خورده تیم بخی نه انصافی دیگه مو که میگه شما پیش بریده خوبی داداشی موبایل خورد نخورد والله باید بایرو 3-2 اسکور Дядь. چهار و 2 اسکور گل محمد 4 سید رمضان 2 ماشاءالله جماعت 4 مساوی سلام سلام برار خوب هستن بخیر اینجا شما بلاشی ای استاد یا کمک رحم کو امین والله شمشیر تو من دیگه Zmişem. Sen ne yapardın buraya? چک این برادران اخلاقی آفرین 6 اسکور زوار است قد محمدی بخیر من
همت خوامم دک طريقة دارة برندت بيجان قراوة دراز بكشان بسكي نه یال باش تو باش الله رای قرقر ایلاکو بلای تو گرفتین ليش شوالين علي؟ أمية خير بس برادران سنگزو کار نگرن تیم سنگزو چکار نزد پایشن فقط تماشای کمی دیگه تیم سنگزو چکار خدا دلیل در مستول دیوانیه برابر آره آی چه میلاله بازوی سود کجای ما بنده مگه نیشتی سر بله بازوی تو بیلم دو دستای خو بله زانوی تو بیلم خب مگه تو گفتی پس بشی اجازه نیه تو را دمزی اخلاق و خوی تو بیلم مگه اگه گفتی تو را ما خوش ندارم چاقو را تیز که ده پالوی تو بیلم فهمیده؟ این شعر از داماد تو بود ارما دوزیک دادم خوانده دادم اما ما مفهمون سریم درک نمیشه ایرا داماد تو لکایه کده تو غای زلفخوار از ما از بل فیسبوکش گرفتم ارما خواندم نه؟ پس داماد تو بلدی از ما یک شعر لکایه کده تو که شعر از مرد دوزی مونی تا کومیخ مونی سر خوب شد ما نالا یعنی تا خوش شده دیگه کیار کار مونی کنه دیگه شده نام خدا اونو نه بیگا çabuk. افتاف مساوی مگه بیست پلیر تورنمنت وای مزو خاطر کوشش جاری است مگه سنگ مزیاد شما فول بال مرة زباد دامه
گشکی کم رفت اشت و هفتی سپور بال همیشه و گیسیه ایس نداره تو بال نماره آوره نکرد گیستاره نو اشت سپور چی زدی؟ کی؟ عارف بگی دو وانا عارف وانا نه رضا رضا بدم دست باز دیگه نه انگلیسیه دو سر شاید باشه چیز همی یا برادر همی شدی دا اجی بخواه همی یا برادر دو سر شاید باشه برده مصر ناشتا جمشیدی بالای تو دیگه داری منا دو دانه اونم اینجا هست دیگه بالا تی جمشیدی داری منا پیش تو بعد اخلاق ده سنستو تو کدن گم داره ما دا یادگار نان دیده ما سن کاش کیا تا خیره قايمين خلي كاشو جور باشی برادر ماشاءالله دوسي فريق اسرائيل ما اسرائيل كل ما كما كم بستان شابه شابه سيف یادگار دهت منده یک و دویست بال فونتینیش سه ماشاءالله سوفیرا چک چک این بلدی سوفی برادرها آفرین رونا رویا بازی چلیگه اسکور چند بازی چهارمو کالابی نه ماشاءالله شش و یک اسکور یکی دیگه صوفی اوه کجاش دی پیسه سفر تیار بل برادر دو سنگش خورد یک داره دیگه حالا خورد باشت که ما نمبر را یک نم دیگه بلده تو دیگه هشت و یک اسکور کجاش دی بگی کجاش دی کجاش دی سه سنگ 10,000 گفتی یکی دیگه آینا
ها نفر شی برادر موگه کی ایوب خواه دیگه نمبرش که دیره 2000 علی بکن و دیگه نزد 300 یک کمش کمیشه نی طرف هم رای کو اگه که دیگه نگه دیگه خیر دیگه نویا گسکو سوفینو آنشاولیه ماشالله گل ماما بازی شد 5-2 یک هم دناو الله نه صوفیم سلام موگه سه سنگک دوم دیگه چی سمشه لالایت میشه؟ دیگه بالایت دیگه خرج خانه رایی که موگه این دفعه دیگه که لمباش دروم زنگ میزنه دیگه بلده سوسی جمع نی؟ ابلای صاحب یک سنگ 500 روپیه نم امو پرسدور ابنیه چیز تو موشه رفیق یار دا افتخارم در رفیق گل محمد یک چک چک کمی برادران ماشالله دیگه چک چک کم بلدیشی با خبر نمونی اونو بچه جوان استاد نیه کت خلای سیاه کوچم سیاه جمعه خان دیگه بعد مذهب در تیزه دوری چی؟ بیاگه میدرم درم امیا حالا این مثال چند ما فوقم دو سه و صفر ما یک دناو داشتم سه و صفر اسپورت صوفی سه آج ابراهیم صفر این چور کم خراب نه ولی Biz de vermiş bir can tutuyor. Aferin. hangi duşta bazı? Canım şunu چهار و صفر کربلایشان چطوری؟ ربی آقای دلنواز شیرینه سلام علیکم زوار سلام بخیر جور سلام جور بخیری بیا بالا قسم سلام کلانت دیگه چیکار کن مخ احترامای کلانار داره
برادر امیر دیگه خواب نمیتونه از دیل چی ها؟ امیر از جمعه خان هم شناخت هون بغل موتورسيكل غير قد خلتيش بي هذه بانج دويدة نظر بانج كيف بانج كيف محمد من شاش من يشم انجو صفر اسکور تو انجو صفر برادر اسکور اونجا چند نفر زنده نیده پس به خرقه استه بچه اون از پاس پشت روی تیر مجلسان کسی نکرد خچی نه اون دیگه اون ماشاءالله سوفیرا 7-0 اسکور ایدیشون جمع کرد لالای دیگه یکنی دیگه صوفی بیا دایی خبر و صوفی بیا دایی خبر ما تازه هم دو خبر نیم از دو پیش خورده نخورده ایش سید نزده بیا سید نه پشت ده پشت زده دوست سنگی تینی دایی $10,000 لالیش اعلان کرد بلبی آدش ها اینجی آدش صوفی ها سه سنگا کو $10,000 ولی برف اعلان نه او میگه دیگه 1000 روزی چه بود 1000 بچه الله کرده الله صوفی بود اکسان دی کمی اشتغل زی بیا یاد کنی مردان یک رفیق دیگه پیدا کنم دلیم درد داره تر بلا بزنا کامرای گل محمد نوجوان باشی که نزدی سنگ نوجوان باشی سنگ نزدی سيبي نمبر اشتغل دور كشتر كشتر دل تناشد دی نمیخواه یک تو دوال پیدا کنی لو ترناك ممكن اني نزديك ده على الدقاق شق صوفی صوفی وقت نبی جایی بلی نزی आवाज मोरा के از اخلاقی خود يرجع مش هدي مو بس موازي قيامت وقتی مسام گسکیدون است تو یاتمنده یکی بمره ها انیا اخلاقی نیست تو خلاص بس خراب کردی که پیسه گفت اخلاقی خلاص شد دیگه نه نه ما کنگه سید رمضان بیلنبر شد برادر داخلی بازی از آفت دو بردک بازی من ختم میشه دیگه بازی انشالله 5 دقیقه بعد لایف مایم تا وقت خداحافظ وقت خوش بازی گل محمد برد برادر